خدا. سلام دوستان عزیز، به سراغ حل تمارین صفحه 16 کتاب درسی هندسه 2 میپردازیم. خب سوال 1 میگه در شکل‌های زیر ثابت کنید الف. اگر الان اینجا میبینید دو تا این زاویه که تشکیل شده دو تا ضلعش مماس بر دایره هستن، یعنی اگر از لای یک زاویه مماس بر دایره باشه، این زاویه که بینش تشکیل میشه یعنی زاویه M برابر است با کمان عاصبه، منظور این کمان عاصبه، کمان روبروش، منهای عادبه، منهای کمان عادبه تقسیم بر 2. این رو میخواییم اثبات کنیم. خب و همچنین گفته اگر زاویه داشته باشیم که یک ضلعش مماس بر دایره باشه و ضلع دیگه‌اش وتری از دایره باشه، این بار هم این زاویه که اینجا تشکیل میشه زاویه M برابر است با کمان B3، منظور این کمانه، منهای کمان AB تقسیم بر 2. خب خودش راهنمایی کرده، گفته که از نقطه B خطی موازی ضلع دیگر زاویه رسم کنید، یعنی از اینجا از نقطه B یه خطی رو موازی ضلع AM رسم کنید که من اینجا این کار رو انجام دادم. خب اول میریم قسمت الف رو اثبات میکنیم. خب همینطور که خود کتاب راهنمایی کرده ابتدا از نقطه B خطی به موازات AM رسم میکنیم، درسته؟ خب حالا اینجا یک زاویه‌ای به وجود میاد، این زاویه B که اینجا هستش، این زاویه به وجود میاد. خب حالا طبق قضیه خطوط موازی مورب، یعنی اگر ما اسم این خط رو D بذاریم، میگیم که خط D موازی هستش با خط AM و MB مورب و MB مورب. دقت کنید گفتیم که خط D به موازات خط AM هست و این MB موربه. در نتیجه طبق قضیه خطوط موازی مورب این زاویه M و این زاویه B با هم دیگه چی میشن؟ برابر میشن. پس در نتیجه زاویه M مساوی زاویه B میشه. خب پس ما الان هرچی برای زاویه B در بیاریم مساوی زاویه M هستش. خب حالا به سراغ زاویه B میریم. دوستان زاویه B چه زاویه‌ای هستش؟ رأسش روی محیط دایره است، یک ضلعش مماس و یک ضلع دیگه‌اش وتری از دایره است. خب این زاویه B زاویه ضلعی هستش که برابر بود با نصف کمان روبرو. پس میگیم که زاویه B که یه زاویه ضلعی هست، خب این برابر بود با نصف کمان روبرو. خب حالا برای که کمان روبروش رو بخوایم معرفی کنیم، این نقطه رو هم مثلا اسمش رو میذاریم D که مشخص بشه. خب کمان روبرو، نصف کمان روبروش میشه کمان DCB دوم. خب حالا از طرفی زاویه M برابر با همین زاویه است دیگه، یعنی زاویه M که همین زاویه B که برابر است با کمان DCB دوم. حالا ما میایم به جای کمان DCB یعنی در از کمان DCB دوم. خب حالا ما میتونیم بیایم به جای کمان DCB بذاریم کل کمان ADB کل منهای این عاده، درسته؟ یعنی پس ما میتونیم بذاریم کل این کمان منهای کمان عاده. خب پس من میام به جای این قرار میدم، کل کمانش میشه کل ADB خب منهای کمان عادی تقسیم بر 2. خب حالا از طرفی این کمان عادی هم مساوی هستش با کمان آبی. دقت کنید دوستان، این کمان عادی با کمان آبی برابره. حالا چرا؟ چون کمانهای محصور بین دو وتر موازی هستن، این دو تا وتر با هم موازی باشن کمانهای محصورشون با هم دیگه چی هستن؟ برابر هستن. پس میگیم که چی؟ کمانهای محصور بین دو وتر موازی. پس من اینجا که دارم زاویه M رو می نویسم، خب منظور اینجا که هستش عاده منهای عاده رو که خودش رو قرار میدم، کمان عاده رو خودش رو قرار میدم، منهای به جای کمان عاده میذارم کمان آبه، به جای عاده میذارم آبه.
کمان AB تقسیم بر 2 و این همین حکمی هستش که از من خواسته. البته اینجا تو کتاب به جای کمان AB گذاشته ADB، چرا این نقطه دی رو وسطش گذاشته. خب ولی من اول و انتهاشو گذاشتم. حالا میتونیم همون ADB بنویسیم که دقیقاً شبیه کتاب بشه. منهای ADB. خب این برای قسمت الف شدش. حالا اثبات قسمت ب. قسمت ب به این شکل گفته که اگر یک زاویه مثل M باشه به این صورت که یک ضلعش وتری از دایره و ضلع دیگش مماس بر دایره باشد، می‌بینید که یک ضلعش وتری از دایره، یک ضلعش مماس بر دایره هستش. حالا ثابت کنید که اندازه زاویه M میشه کمان این BC مقابلش، یعنی این بزرگه، منهای این کوچیکه. بازم گفته که از نقطه به خطی با موازی MC رسم کنید که ما رسم کردیم. خب وقتی اینو رسم میکنیم باز دوباره اینجا این زاویه B چی میشه؟ تشکیل میشه. این زاویه B که اینجا هست که یه زاویه ضلعی هستش. پس باز ما میگیم که این خط D موازی MC هستش و MB مورب، در نتیجه زاویه M مساوی زاویه B. خب زاویه B هم که باز یه زاویه ضلعی هستش، چون همونطوری که ملاحظه میکنید یه ضلعش مماسه، یه ضلعش هم وتر هستش و برابر است با کمان، اسم اینجا رو میذاریم D. این زاویه ضلعی برابر است با کمان BD دوم. خب باز دوباره ما به جای کمان BD میذاریم کل BC منهای DC، یعنی میذاریم کل کمان BC منهای کمان DC تقسیم بر 2. دقت کنید من به جای BD میذارم کل BC منهای DC. خب و این بار هم باز این DC با AB برابره، چون کمانهای محصول بین دو تا وتر موازی هستن. پس اینجا باز دوباره میگم کمان DC برابر است با کمان AB که همون کمانهای محصول بین دو وتر موازی هست. پس در نتیجه زاویه M که همون زاویه B هستش برابر است با کمان B رو که می نویسیم، یعنی که اینجا هست کمان BC منهای به جای DC میذاریم چی؟ منهای AB دوم و حکم اثبات میشه.